خمینی مثلا یک کسی بود، بله، روحانی، سنش هم بالا 70 سال، بله، سابقا هم مدرس اخلاق بوده در حوزه علمی قوم، اهل سیر و سلوک هم بوده، شاگرد شهابادی بوده، بله. و گرچه علما از او خوشش نمی آمدن، علماء حوزه مثلا ظرف می شست پسرش آب می خورد، علما می گفتن که برو ظرف رو بشورین چون قائل به وحدت وجود و عرفان ایناست، این ظرف رو نجس میکنن. تا این اندازه بین علما مطرود بود ایشان. اما خب اون زمانی بود که مدرس عرفان و فلسفه و اینها بود، اما بعدم وارد فقه و اصول اینا شد و اون جنبه های شخصیتیشان فراموش شد. یک شخصیتی بود ظاهر خیلی مقدس، همگی را جذب کرد، همگی جذب آقای خمینی، کاریزمای آقای خمینی، تقدس ظاهری آقای خمینی. ما مردم هم ندیدم یا ما اسلام باید حاکم باشه، مگر شکی هست که اسلام باید حاکم باشه؟ همگی حرفایش خوشایند همگی.